پسر رو قدر مادر دان، که دایم کشد رنج پسر بیچاره مادر. برو بیش از پدر خواهش که خواهد، تو را بیش از پدر بیچاره مادر. ز جان محبوب تر دارش که دارد، ز جان محبوب تر بیچاره مادر. نگهداری کند 9 ماه و 9 روز، تو را چون جان ببر بیچاره مادر. از این پهلو به آن پهلو نغلطد، شب از بیم خطر بیچاره مادر. به وقت زادن تو مرگ خود را بگیرد در نظر بیچاره مادر. بشوید کهنه آراید نوت را، چو کمتر کارگر بیچاره مادر. تموز و دی تو را ساعت به ساعت نماید خشک و تر بیچاره مادر. اگر یک عطسه آید از دماغت پرد هوشش که سر بیچاره مادر. اگر یک سفره بیجا نمایی خورد خون و جگر بیچاره مادر. برای آن که شب راحت بخوابی نخوابد تا سحر بیچاره مادر. 2 سال از گریه روز شبی تو ندارد خواب خور بیچاره مادر. چو دندان آوری رنجور گردی کشد رنجی دیگر بیچاره مادر. دوستان عزیز، مادران را همیشه باید دوست داریم. اینقدر زحمت، اینقدر مهنت آفریدن به دنیا، به وایه رساندن، دوستداری مادر، عشق مادر، محبت مادر بیکران است. زنده هستند، دوستشان دارید، قدرشان بکنید، زنگشان بزنید. انا همون محبتی که در دل دارید برایشان شرم نداشته بگویید، چون مادر همیشه تشنه فرزند است. فرزند میوه شیرین مادر است. مادران را دوست داریم، مهربان باشیم، همراهشان درشت صحبت نکنیم، همیشه دوستشان داریم، دعاگو باشیم، چون خدا نگهبانشان باشد. هیچگاه درد و رنج را نبینم. زندگی خوش خرسندانه داشته باشم.